بلوغ بودی دیگه آره؟ نه بابا چند سال بلوغ شدم، فکر کنم 16 ساله بودم بلوغ شدم. نه وای شب بلوغ وای دقت کنین شب بلوغ خیلی بالا. مثلا دختر بعد میدونستی اون دختر کوچولویی که عداتو در میاره برادرزاده منه؟ نه بله اسمش هم نازنینه. آره من اول فهمیدم در مورد از اون حرف میزدم، گفتم لطفا نش فوش ندید خیلی دختر نازنین، همین در مورد هم حرف میزد من اول خیلی فهمیدم. آره من اونم گذاشته بودم پستام گذاشته بودم و خیلی اومدن انتقاد کردن که آره یه ذره بچه و این چیزا رو بهش یاد میدیم فلان. اون بچه میبینه یاد میگیره، بعد نمیدونم این افکار اینا اصلا افکارشون یه جور خرابه. بلش کن بابا. خب الان میخوای شبیه چیز وقتی دخترای چیز میشن بلوغ میشن اول پریود میشن نه؟ آره. یعنی چند سالگی پریود میشن؟ از 9 سالگی. 9 سالگی. منم فکر کنم 17 ساله. نه آره 17. نه آخرای 16 بود دیگه. خب در یونان بودم. خب بعدش کم گو بخوردی دوفر؟ وای اینو گم فرملش کنین. خب اولین وقتی پسر ارضا میشن اولین بار یه چیزی آب ازش میاد انگار شاشیدن. بخواه خب اولین بار اینطوری توی یونان شد. من مهاجر بودم دیگه. خب میخواستم بریم طرف سوئیس. خب بعدش خب جا نبود دیگه، پله پسر خوابیده بودم. خب پسر نبود، پسر قوچاقبر بود. کار خاصی نکردیم، فقط جا نبود کنار هم خوابیدیم. در اتاق پر نفر بود. خب بعد اونجا احساساتی شدی؟ نه اصلا حس خاصی ندارم. خب چی میگن نرمال دیگه وقتی پلوی ایوردیم خب یک اجرای حس داره، ولی خب چیز حس خاصی نبود چون اتاق پر نفر بود. خب بعدش بیدار شدم وای اینقدر اصلا شلوارم یه جوری تر بود. اولش فکر کنم قوچاقبر شاشیده، ولی خب اینقدر به شلوارش دقت کردم اصلا شلوارش تمیز بود. یعنی گفتم وای نکنه مریض شدم یا یه چیزی. بعد اونجا آبروت نرفت؟ خجالت نکشیدی؟ نه بایدم سر شلوار خواست کردم. بعدش اصلا روم نمیشد چی بگم مثلا نمیدونم چیکار کنم. فکر کردم خب چند وقت من چی میگن مهاجر بودم دیگه، 17 16 سالم بود تنها بودم. گفتم میترسیدم دیگه. گفتم الان مجبورم دیگه خاک بر سرم شد، همه چی رفت به فنا. خب بعد چند وقت جزی که پرسیدم گفتم وای من نمیدونم چی شد، پلو قوچاقبر خوابیدم. یعنی همه چی من فکر میکردم شاشم بود، یعنی گفتم ریدم به خودم. ولی خب گفت اگه نزدن تو نریدی اون کس وقت آدم بلوغ میشه میاد بیرون. یعنی خب بعدش فهمیدم خاک بر سر. چقدر جالب. بعد اصلا به دختر جماعت هیچ حسی نداری؟ تا حالا نشه از دختر خوشت بیاد مثلا عاشقش بشی دوستش داشته باشی اینا؟ نه چه جالب. شیطان گولت زده بود. نمیدونم فکر کنم، ولی خب فکر کنم قوچاقبرم شبه خودشو به من مالیده. به خدا یعنی واقعا فکر کنم به من مالیده. من نمیدونم، من خواب بودم ولی خب فکر کنم مالیده که اینقدر وضعم خراب بوده. من نمیدونم. خیلی باحالی. ربطی به باحالی نداره. خوشم. آره خب بعضیا پنهون میکنن کاراشونو، خب فقط یه جوری خودشونو میخوان خوب جلوه بدن، ولی آدم باید اون چیزی که هست رو بگه. کاش که من قوچاقبر بودم. نمیدونم اون قوچاقبر نمیخوام اسمشو بگیرم ولی خب خیلی چیز بود. ولی خب نمیدونم از اون فکر کنم خوشش میاد. همش ما برد با ماشین بیرون گفت چی میخوایم، گفتم لایک تو اول قوچاقبر خوب است برام چیز میخری. خب ولی فکر کنم اون شب بخاطر که مالیده بود اینقدر خوب بود. چون خودش مالیده بود برام خیلی هوا تو داشت داره. آره دقیقاً همش میرفتیم بیرون خوراکی میخریم اینجور چیزا. گفت اگه رمضان وای امروز خیلی هوا خوب نیست نمیخوای بری نمیخوای کمک کنم. لایک او مای گاد حتما مالیده. چقدر خوب.
خب خوشحال شدم باهات حرف یا زدم. بابا بهش میگن آزار جنسی خوب چیه وا؟ نه چقدر خوبه که نه اینو چقدر خوبه گفتم که چقدر خوب راستشو میگی، مثلا قایم نمیکنی، پنهون نمیکنی یا دروغ نمیگی. خب از ما که همدیگر نکردیم، فقط به من مالیده یا نمیدونم ولی خب احساس میکنم مالیده. خب بعد مثلا درست نکردیم ولی خب بعضی نمیگن قایم میکنم مثلا. آره خب